कर न सका साफर दिन आना साफर दिन. پیرمردی بود، من خودم دیدم او رو، شاید هم همون اصلش همون نزدیکی به محل ما بود، ظاهرا شمالی بود. گفت داشتم میخوابیدم دیدم قلقله‌ای هست. گفتم چه قلقله‌ای هست؟ گفت جعفر جنی، همونی که آمده بود برای یاری امام حسین وفات کرده، حالا وفات کرده. بنده هم از طریق دیگرم شنیده بودم که 20 سال قبل آمده بودن بعضی از درهای خانه ها رو زده بودن که جعفر وفات کرد رضوان الله علیه. میگه پرسیدم در همون حالی که داشتم میخوابیدم، جانشین دارد؟ پسرش جانشینش هست؟ گفتم بله جانشینم دارد. اینه دیگه در اون خبر نشنده بودم. این مخصوص همین پیرمردی که خودم دیدم. گفتم جانشینش اسمش چیه؟ از اون که خبر داده بود به من نگفت کسی که خبر داده بود او را جسمش رو دیدم، دیگه اونش رو نفهمیدم، همینقدر شنیدم. گفت اسم پسرش که جانشین پدر است کامله، کامل. این هم داشته باشد اونا 1 سال 2 سال 10 سال 100 سال نیست عمرشون. این را از پیرمردهای زمان خودمون از اساطیر در نجف شنیده بودیم که گفته بودن جنها گفته بودن در بین ما جن کافر هست و شیعه سنی نیست. برای چیه این مثلا؟ گفت پیرمردایی توی ما الان هم هستن. گفتن ما بودیم، حضرت رسول در غدیر حضرت امیر را بلند کرد و جانشین خودش قرار داد. ما بودیم الان هم هستن. دیگه ببینید دیگه از اون وقت تا بحال همون وقتی که اینا ما شنیدیم از اون پیرمردان، همون 1000 سال بیشتر گذشته بود قضیه. بالاخره कुछ कर न सका